نامرد سخن نگفته باشد، عیب و هنرش نهفته باشد. هر بیشه گمان مبر که خالی است، شاید که پلنگ خفته باشد. سعدی شیرازی. به نطق است و عقل آدمی زاده فاش، چو طوطی سخنگوی نادان مباش. سعدی شیرازی. مشو غره بر حسن گفتار خویش، به تحسین نادان و پیندار خویش. سعدی شیرازی. نه همه گفتار ز انسان خوش است، هرچه پسندیده بود آن خوش است. امیر خسرو دهلوی. دانی که سخندان کی بود؟ آن که بداند بد رازی نکو باز نکو رازی نکوتر. عبدالرحمن جامی. سخن مایه سحر و افسون بود، به تخصیص وقتی که موزون بود. عبدالرحمن جامی. هر سخن سنجی که خواهد صید معنی ها کند، چون زبان می باید اول خلوت پیدا کند. میرزا عبدالقادر بیدیل. هرچی بدیل است ز پاک و پلید، در سخن آید اثری آن پدید. عبدالرحمن جامی. به زبان هم کسی نیازاری، که زبان زخم می کند کاری. گر بروی کسی زنی صد مشت، به که گویش یک حدیثی درشت. کمال الدین بینایی.